بچه‌ها این هفته من کلا هفته خیلی متفاوتی داشتم. از نظر اینکه کلا غذاهامون این هفته متفاوت بود، چون ما کلا غذاهایی که معمولا میخوریم با برنجه، چون کلا کم مصرف میکنیم، من سعی کردم توی اون غذامون داشته باشیمشون. حالا من از روزی که تصمیم گرفتم قند و شیرینی رو کم کنم و رعایت کنم، اکسپلور اینستاگرامم از خجالتم در اومد. رول دارچین، دور دارچین، رول دارچین، رول دارچین، رول دارچین. آره خلاصه که رول دارچین روی من کم کرد و دیدم همه وسیله هاشو دارم. Let's make it. کلش رو براتون فیلم میگیرم که شما هم بتونید درست کنید و لذت ببرید. اولین بار درست میکنم، امیدوارم که خوب بشه.